تحلیل بریم دامیننس بیت کوین، دامیننس تتر هم یه نگاهی بندازیم ببینیم این دوتا حالا چه سمتی میتونن به خودشون ببینن توی این هفته و اصلا توی این ریزش چه شرایطی ها دارن، مثبتن، منفیان، میگن آلت کوین ها بهترن، میگن بیت کوین بهتره، چه حالا دیدیا بهمون میدن. بخوام من 4 ساعته نگاه کنم، ما اینجا منطقه مهمی داریم توی 4 ساعته. اگه بیاد اینجا رو بشکنه رو بالا بخواد حرکتی داشته باشه و به ما تاییدیه‌شو بده، خب ما میتونیم ببینیم که آقا بیت کوین هنوز شرایطش بهتره، یعنی پول هنوز روی بیت کوین قرار داره و حالا ترید بیت کوین میتونه معقولانه تر بشه نسبت به آلت کوین. ولی اگه نیاد بیاد اینا بشکنه، نیاد بیاد، اگه نتونه اینجا رو بشکنه رو پایین بخوایم حرکت کنیم، خب لول های زیادی اینجاها داریم که بخوایم حالا نسبت بهش تصمیم گیری بکنیم، ولی آلت کوین ها معقولانه تر میشن. حالا اگه بیت کوین سودی بشه یا نزول بشه باز شرایطا باید چک کرد. من بخوام مثلا در نظر داشته باشم که ببینیم چه اتفاقی میفته، اگه بیت کوین قیمتش نزولی باشه، دامیننس بیت کوین هم نزولی بشه، خب ما حالت رنج رو میتونیم ببینیم یا حالت استیبلی. ولی اگه خود بیت کوین رنج باشه و ما ببینیم که دامیننس بیت کوین داره میریزه، آلت کوین ها دارن حرکت های سودی میزنن. و اگه خود بیت کوین سودی بشه، دامیننسش بخواد بریزه، ما میتونیم ببینیم که آلت سیزن شروع شده. فعلا بیت کوین رنج استیبله و دامیننس حالت رنج داره یا داره حالا نزولی میشه. ما فعلا هم تو بیت کوین هم تو دامیننس هم توی آلت کوین ها یه حالت استیبل نزولی داریم، یعنی رنج نزولی داریم. اگه هر کدوم اینا یه حرکتی بزنن نزولیشن، شرایط خیلی میتونه متفاوت تر بشه واسه ما. فعلا پس ما یه حالت رنج داریم تا زمانی که ببینیم حالا میشه چه اتفاقی بیفته. بخوام بهتون باز بگم، اگه قیمت بیت کوین رنج باشه، دامیننس بریزه، آلت کوین ها سودی میشن. اگه قیمت بیت کوین بریزه، خود دامیننس هم بریزه، آلت کوین ها رنجن، بیت کوین داره فقط میریزه، آلت کوین ها پرپر میشن، بیشتر میریزن. حالا بعدش نه همون موقع. اگه جفتشون رنج باشن، آلت کوین هم رنجن. این شرایطی که فعلا هست و سناریویی که داریم تا ببینیم چیکار میتونه بکنه. دقیقاً اومدیم خوردیم به اینجا و برگشت خوردیم رفتیم رو بالا. دو حالت و دو سناریویی که داریم. اینجا هم که پرقدرت چکونیم. من گفتم اینجا رو شب مثلا بیایم رو پایین که نیومدیم. یه لول که اینجا هست که هیچی. یه لول هم که اینجا بوده که هنوز نتونسته ردش کنه. اینجا هم که بوده که شادو زده. این دو تا لوله. مثل همینجا مثل اینجا یه لول مهم بوده. بخواد ردش کنه و قوی باشه. مثلا همین که ردش کرده. میتونه بیاد اینجا ردش کنه راحت بره بالا. پس من میام اینجا خطوط یکم تداخل پیدا کردن، ببینم میتونم اینو بردارم. اینجا من بیام اینو بردارم، اینو پاک کنم. ببینید بعد از همینجا که میشه 59.62، بیام 59.62 دقیقا میشه این شادو. اینجا رو میگم رد کنیم ما سودی شدیم توی دامیننس، رد نکنیم ما همچنان نزولیم. همچنان همون تحلیلی هم که بهتون گفتم برقرار. یعنی شما سقف و کف کانال در نظر بگیرید. یعنی ما الان اومدیم، حالا خطوط هم یکم زیاد شده، من خاموش کنم، اینجوری در نظر بگیرید. ما اومدیم کف هفتگی پا شدیم، اومدیم شکستیم سقف هفتگی و یه پول بک زدیم، فعلا میخوایم سودی شیم. حالا آیا سودی میشیم یا دوباره برمیگردیم توش، مورد دیگه ای داره. ماهیانه هم بخوایم در نظر بگیریم 4 ساعته، اومدیم کف ماهیانه رو شکستیم به بالا، پول بک بهش نزدیم، روند پرقدرت خوبی بوده، روند معقولی بوده، رو به بالا داریم حرکت می‌کنیم. یه اصلاحی حالا اینجا زدیم. اگه بیایم این سقف رو بشکنیم دوباره میتونیم رو بالا حرکت کنیم. اینجا که اصلا در نظر نگیریم. اینجا این جدای از خطوط بود، این جای مثلا بحث روانشناسی حالا پرایس ها این موارد بود. پس فعلا اینو در نظر داشته باشید. خود دامیننس هم بخوام نگاه کنم که کندلا بارای تنکانا کیجن هستن، ولی از اون طرف کراس نزولی صورت گرفته، فاصله بین ابر زیاد شده، از اینجا گپ بین 60 تا 93 داره دیده میشه. نسبت کندلا توی این روند صعودی خوب بوده، الان روند نزولی همچنان قدرتی نداره، ADX هم قدرت نشون نمیده، دارن دی آی ها سمت هم حرکت میکنن. خب این یه نشونه نزول داره بهمون میده. اسپن آف فلت، اسپن دی فلت تقریبا صاف شده، 0 درجه است، قدرت روند نشون نمیده، ولی فعلا ثبات روند داره بهمون نشون میده. توی یک ساعته بخوام نظرمو بگم بهتون، واسه لانگ که میگم بعد از همینجا، حالا این خط آبی رو دیگه من نمیخوام بذارم اینجا، بعد از همینجا میتونه خوب باشه واسه لانگ که بخوایم پوزیشنمون رو باز کنیم. واسه شورت هم
بخوام اینجا رو در نظر بگیرم، همینجا اوکی تا این کفا دوباره مثلا یه پوزیشن کوتاه کوچیک بخوایم بگیریم موقعیت خوبیه، اینو باید در نظر داشته باشیم. فعلا کراس خطوط صورت گرفته، نوع دو میتونه نوع دو بوده، تنکان شیب داشته، کیجن شیب نداشته، شرایط اصلا خوب نیست، شکار و شکارچی اتفاق افتاده، کندلا وارد اپ شدن، اینجا یه شکست فیکی صورت گرفته. من اینجا اینو بندازم، اینجا مثلا بندازم میشه شکست فیکی 1H فیک اینجا صورت گرفته، از ابر سبز اومده رفته بالا، از ابر قرمز هم که داره میاد پایین، یه شکستی اینجا هست. اسپن آ توی کوتاه مدت داره روند نزول نشون میده، اسپن بی فلت، ثبات روندی نداریم، 0 درجه هستیم، قدرت روندی هم نداریم، دی آی ها دارن کراس نزولی ها بیشتر بهمون نشون میدن، باید منتظر بمونیم. از اینجا احتمال ریختنمون هست، دیده نزول ها داره بهمون میده، پس اینو در نظر داشته باشیم که ما میتونیم نزولی بشیم، چون دیدش هم داره بهمون میده، ما هم میتونیم دید نزولی ها داشته باشیم. پس این هم شد شرایطی که توش قرار داریم واسه یه دامیننس بیت کوین. دامیننس تتر هم برم نگاه کنم، شرایط تقریبا شبیه همون دامیننس بیت، با این تفاوت که ADX از بالا وارد منطقه اشباع شده و داره رنج میزنه، کراس هنوز صورت نگرفته توسط تنکانا کیجن، کندلا بالای خطوط قرار دارن، فاصله زیاد شده، فاصله خطوط با اب زیاد شده، فاصله کندلا با اب زیاد شده، خود خطوط 6393 دارن کراس نزولی انجام میدن، اسپن بی فلت، اسپن آ شیب رو به بالا داره، کندلا این منطقه رو شکستن. اگه فکرش نکنیم همراهی باشه. این چیزی که میگم یعنی چی؟ یعنی ما الان تنکان رو میبینیم که شیب نداره، پس باید اگه همراهی باشه و این شکسته معتبر باشه، الان هم کندل قرمز داره زده میشه، 3 ساعت دیگه کندل 4 ساعته بسته میشه، اگه همراهی باشه و ما بخوایم به بالا حرکت بکنیم توی دامیننس تتر، باید تنکان هم شیب رو به بالا بگیره، اینجا کراس انجام ندن، ADX هم مثلا بیاد دوباره حرکت صعودی شروع کنه توی روندش و فاصله اینا هم بیشتر بشه، همچنان زیاد هست ولی خب حداقل خلاف هم حرکت کنن، که به نظر من روندش رفته دیگه، جا نداره، حداقل جای خاصی الان نداره که بخواد حرکتی ها بزنه، پس بعد منتظر مون. از طرفی هم بعد ابر همین حرکت ها بزنه، یعنی ما ثبات روند که توی ابر نداریم چون ابر باریکه. یه گپی هم که اینجا واسه ما شکل داده، از طرف دیگه اسپن بی هم که فلت اسپن آ رو به بالا میره، پس ممکنه شکست رو اصلا فکر کنه و مثلا کلا مقولمون نزولی شه. پس واسه همین من برم توی یه ساعته بخوام مثلا دیدمو بهتون بگم، لانگ رو از اینجا در نظر بگیرید، لانگ مثلا از اینجا تقریبا که ما بخوایم همراهی کنم بشکنن لانگ شیم بریم مثلا به بالا حرکت کنیم. شورت هم مثلا از اینجا در نظر بگیرید که ما مثلا بخوایم دید نزول داشته باشیم، مثلا اینجا اوکی باشه، نزدیک هم ولی خب اینجا مثلا اوکی باشه. فعلا همون دیدی که بهتون گفتم، یعنی سقف و کف کانالی در نظر بگیرید توی یه ساعته واسه پوزیشن امروزتون. ما الان داریم دقیقاً در امتداد سقف کانال هفتگی حرکت می‌کنیم، بشکنیم که اینجا رو بشکنیم که بخوایم رو به بالا حرکت کنیم که برید دیگه موقعیتتون رو باز کنیم، نه بخوایم اینجا رو رد کنیم با همین کفه یه لول، این کفه یه لول تا حالا اینجا هست لول مختلف داره، اینا در نظر داشته باشید دیگه خودتون. فعلا بخوام دید بگیرم، کندلا وارد گپ تنکانو، نه ببخشید آره وارد شدن، آره کندلا وارد گپ تنکان کیجن شدن، وارد گپ 6393 شدن، 63 یه شیب رو به بالایی داره. بهتون توی تحلیل بیت کوین هم گفتم که همچین اتفاقی افتاده. این شیبه چرا اینجوری شده؟ دقیقا همین شیبه توی تحلیل دامیننس تتر هم هست، به خاطر این حرکته. یعنی من بذار ببینم پیداش کنم، آها اینجا این شیبه واسه نزول بیت کوین اتفاق افتاد، حالا واسه صعود تتر اتفاق افتاده. این یه نشون از برگشتی داره، این گپ بالاخره پر میشه، حالا یا 93 یه دفعه رو به بالا حرکت میکنه یا 63 یه دفعه رو به پایین حرکت میکنه، این گپ بالاخره پر میشه. تا قبلش هم ما روندی نداریم، یعنی تا قبل از اینکه این گپ پر شه یا مثلا بخوان فاصله بگیرن ما روند نداریم، فشردگی بعد اتفاق بیفته. ببین اینجا فشردگی اتفاق افتاد، رو به بالا حرکت کردیم، اینجاها روندی نداشتیم، گپ بوده، حالا کندلا وارد گپ شدن، دیدش داشتیم چون بعدش بود فشرده شدیم، اینجا باز فشرده شدیم رفتیم رو بالا، اینجا گپ بود، این روند آنچنانی نداره، روند باید درست حسابی شکل بگیره. از دیروز تا حالا تغییری که بخوایم کرده باشیم اومدیم اینجا یه تست کردیم رو بالا رفتیم، تغییر آنچنانی نداشتیم، فعلا هم دیده رنج داریم نسبتا، تا زمانی که این دو تا جا نشسته دیده آنچنانی نمیتونیم بگیریم. توتال دور هم بخوام یه نگاهی واسهتون بندازم، خطوطا یه آپدیتی بکنم، خیلی وقت توتال دور یه نگاه ننداختیم، برم 4 ساعته دقیقاً توی اصلا چهار تا رو ببینید شبیه همن، یعنی تقریبا حالا فاصله یکم متفاوت میشه. این کندلایی که زده شده این دقیقاً تو بیت بود، سودش توی دامیننس تتر بود،
دیگه شبیه هم زده شده همه کندلا. در نظر داشته باشید که باز ما سقف و کف کانال رو در نظر بگیریم، اومدیم کف این کانال رو شکستیم. البته من ماهیانش بخوام در نظر بگیرم دیگه، اومدیم ماهیانه یه پول بکی حالا نرسیدیم ولی یه پول بکی تقریبا زدیم و داریم رو پایین حرکت میکنیم. میدلاین کانال رو بخوام بکشم واسهتون، اینجا بشه میدلاین کانالمون. اینجا هم که دو تا لول مهم قبلی بوده. از دیروز اومدیم به خط 93 حرکتی زدیم، رو پایین داریم ریزش میکنیم. کراس نزولی صورت گرفته، شیب نزولی تقریبا دارن، اسفن آ داره، اسفن بی نداره، کیجن داره، تنکاسن نداره. شرایط کلا مناسب نیست توی 4 ساعته. بریم یه ساعته. توی 1 ساعته بعد از همینجا معقولانش میتونه جای خوبی باشه. اینجا میتونه پول بک هم بزنه، مثلا بیا توی ابی نوسانی هم انجام بده. واسه لانگ هم بعد از شکست همینجا میتونه موقعیت خوبی باشه که مثلا ما لانگش رو بگیریم. فعلا دیدی که بخوام نسبت بهش داشته باشم، ADX قدرت نداره. کراس سعودی دی آی ها داره به ظاهر نشون داده میشه، مگر اینکه بیان نوسان انجام بدن که اونم بعید نیست به خاطر شرایط. پس ما باید منتظر بمونیم که دو تا سناریو رو در نظر میگیریم. ما منتظر میشینیم تا یه موقعیتی ها بهمون بدن. فعلا اگر از اینجا شکستش رو به بالا، از اینجا شکستش رو به پایین، دید کلی من الان نسبتا نزولیه، چون ADX که قدرتی نداره، حالا DI داره قدرتش نشون میده، ابر سبز برای خب همچنان قدرتی نداره. شرایط کلی بازار هم نزولیه، 63 نزولی هم ولی یه گپی بینشون افتاده. دیده فعلا نزولی میتونه باشه ولی خب شرایط صعود هم داره برقرار میشه، ممکنه توی آلت کوین مثلا شرایط صعود برقرار بشه. از دیروز تا حالا تغییری هم که داشته باشیم اینه که ما اینجاها برخورد داشتیم، رو به پایین حرکت کردیم. امروز هم تقریبا این وسط داریم بازی میکنیم. 15 دقیقه بخوام برن، دید نزولی که داشتیم همچنان برقرار هست. ADX قدرت نداره، دی آی ها دارن رو به هم حرکت میکنن، قدرت صعودی ندارن، امکان نزول همچنان برقراره. بعد از همینجا میتونه موقعیت خوبی باشه، بعد از سوس شورت هم بعد از اینجا میتونه موقعیت خوبی باشه. فعلا با منتظر مونیم گپ رو مثلا بخوایم در نظر بگیریم، یه دفعه پامپ حرکتی نداریم که بخوایم پیشواز حرکتی انجام بدیم. اینم پس شد از تحلیل حالا نمادهای دامیننس بی، دامیننس تتر و توتال 2. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگر نظر انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.